سلام همراهان عزیز وارد امیدوارم که حالتون عالی باشه و هر کجای این کره خاکی هستید شاد و سلامت باشید. امروز روز 10 محرم است و به اعتقاد مسلمانان شیعه در سراسر جهان امروز روز مراسم عاشورا حساب میشه و مراسم عاشورا یک مراسم مذهبی و عزاداری مسلمانان شیعه است در سراسر جهان. این مراسم در کشورهای نظیر پاکستان، هندوستان، اندونزی، عراق، ایران، آذربایجان، ترکیه و سایر کشورهای آفریقایی برگزار میشه هر ساله و الان حدوداً 1400 ساله که این مراسم برگزار میشه. ایثارش فراخته و تشنه ما است علمدار حسین